راجع به قمه زنی نظر حضرت آقا رو پرسیدن که به نظر ایشون چه حکمی دارد؟ آیا مقلدین سایر مراجع هم باید از این دستور تبعیت کنند؟ و نکته دومش که پرسیدن آیا مخفیانه بودن یا مخفیانه نبودن آن با هم فرقی داره؟ خب نظر حضرت آقا رو در مورد قمه زنی شاید بارها همه شنیده باشید که ایشون بله این کار رو در وضعیت فعلی حرام میدانن، چون که به هر حال ایشون تعبیرشون این بود که نه سابقه ای داره این کار، حالا ممکنه سالهای سابقه داشته باشه اما در گذشته های دور یه همچون کارهایی مثل قمه زنی سابقه ای بین مؤمنین نداشته است. افزون بر این که امروزه از این عمل داره علیه مکتب اهل بیت و علیه شیعیان سوء استفاده می شود. شما اگر مراجعه کنید به برخی از سایت ها گاهی اصلا کلمه شیعه رو که میزنی همین تصویر قمه زنی ظاهر می شود. فلذا بله به نظر حضرت آقا این کار حرام است و باید ازش پرهیز بشود و فراتر از فتوا ایشون تعبیرشون این بوده است که قمه نزنن و حتی یه تعبیری داشتن که این عزاداری نیست بلکه تخریب عزاداری است. بنابراین همه مؤمنین و مقلدین سایر مراجع با کمال احترام به مراجع معظم تقلید از این دستور باید تبعیت کنن و از این گونه کارها در عزاداری که اینا عزاداری نیست بلکه به ضرر مکتب اهل بیت هست پرهیز کنن. و فرقی هم بین قمه زنی مخفیانه یا علنی نگذاشتن. بنابراین حتی جداگانه هم سوال شده است در مورد اینکه مخفیانه برن قمه بزنن، فرمودن نه این کار رو هم نباید بکنن و